چالش هفتم این رقابت‌ها بین آلمان و اسپانیا هست. آیا آلمان میتونه انتقام باختن به اسپانیا را در یورو را بگیرد؟ هر دو تیم پنالتی اول رو خراب کردند. جان، عجب پنالتی خوبی زد آلمان. حالا مساوی شدند. عجب پنالتی های جذابی شد. بازی بعدی بین آرژانتین و مراکش هست. عجب پنالتی های طولانی شد. واسه اون خوردی واسه من کسننه. وای آلمان خراب کرد. اسپانیا هم خراب کرد و باز هم مساوی هستند. به ما نمیخوری بچه جون، بیای محلم میشی غرق خون. از جدول که آلمان به مرحله بعدی صعود کرد.